تو هر مرحله بتون ریزی باید عمل ویبره کردن بتون هم انجام بدیم. عمل ویبره کردن بتون رو توسط دستگاه ویبراتور همونجور که تصویر می‌بینید انجام میدن. برای ویبره کردن شلنگ و حتی الامکان به صورت قائم یعنی عمود به خود بتون فرو ببریم و به آرامی بکشیم بیرون که همزمان با بیرون کشیدن شلنگ هوای داخل بتون تخلیه بشه و یک بتون متراکم و منسجم داشته باشه. ویبره کردن پای ستون مهمترین بخش ویبره کردن فنداسیون هست. همونجور که می‌بینید موقعی که عملیات ویبره رو انجام میدیم بتون متراکم میشه، هواش تخلیه میشه و اینا افت میکنه. اگه شلنگ ویبره رو خیلی داخل بتون بگیریم باعث میشه که در اثر ویبره کردن آب بتون بیاد بالا و سنگون ها برن پایین، یعنی هر اختلاط بتون به هم میریزه. پس باید به صورت متعادل تقریبا حدود 3 ثانیه شلنگ رو داخل بتون نگه کنیم و بعد بکشیم بیرون. این میلگردایی که میبینید توی فنداسیون الان قرار دادن به صورت موقت هست، یعنی جزء نقشه سازه‌ای نیست و این برای اینکه بعدا میخوایم قالب بندی بکنیم به عنوان پشتبند جک ها و برای نگه داشتن سیم آرماتور بندی برای قالب بندی ستون ها استفاده بشه. برای اینکه سطح بتون رو صاف کنیم مراحل مختلفی وجود داره که توی مبحث 9 اینا رو ذکر کرده. اگه ما بیایم به بند 97621 مبحث 9 مراجعه کنیم، مرحله اول مرحله شمشه کردن یا تراس کردنه. یعنی ما یک شمشه روی بتون قرار میدیم، شمشه رو به سمت جلو حرکت میدیم و سطح بتون رو تقریبا صاف میکنیم. مرحله بعد از اون ماله‌کشی یا ماله‌های دست بلند یا دست کوتاهی که به تیکشی معروفه. با این مالا میتونیم اون خطوطی که با استفاده از شمشه ایجاد شده رو سطح بتون از بین ببریم و منافذ سطح بتون رو پر کنیم. مالای دست بلند دست کوتاه میشه به سمت جلو و عقب حرکت داد، یعنی عمل رو اینقدر تکرار کرد تا اون اتفاقی که اینجا نوشته یعنی حذف اون خطوط و پر کردن منافذ سطح بتون اتفاق بیفته. مرحله بعدش میشه ماله کشی که ما با استفاده مالای دستی یا مکانیکی میایم تمام سنگدانه ها رو به درون بتون فشار میدیم و تمام ناهمواری‌های سطح رو از بین میبریم و به یک سطح تقریبا متراکم از بتون میرسیم. حرکت مالایی دستی به صورت اره‌ای و قوسیه که حالا توی فیلم به شما نشون میدم. تا اینجای کار برای زمانی بود که دیگه ما میخوایم روی سطح بتون رو حالا یا سرامیک بشه یا موزاییک بشه، یعنی کاری رو انجام بدیم. ولی اگه میخوایم سطح بتون بشه سطح نهایی ما یه پرداخت نهایی داریم. پرداخت نهایی میاد سطح بتون رو کاملا صاف و متراکم میکنه و اونم با استفاده از ابزار ماله‌کشی. فقط جنس ابزار فرق میکنه، یعنی اینجا دیگه ما میاد از ابزار فولادی استفاده میکنیم. تو مرحله قبلی که ماله‌کشی بود از ابزار پلاستیکی یعنی مالای پلاستیکی و مالای چوبی استفاده میکردیم، ولی برای پرداخت نهایی حتما باید از ماله فولادی استفاده بشه. توی بند 9763 میاد در مورد جنس ابزار بهمون تذکراتی میده. میگه که اگه قرار شما سیمان و ماسی ریز و درشت رو حرکت بدین از جنس چوبی استفاده کنین و اگه قرار فقط سیمان و ماسی ریز رو حرکت بدین از جنس فولادی استفاده کنین، یعنی جنس فولادی برای پرداخت نهایی سطح. ولی اگه بتون ما حاوی فوق روان کننده و پوزولان هست، چون این دوتا ماده باعث ایجاد چسبندگی در بتون میشن، دیگه از جنس چوبی استفاده نکنید. چون وقتی جنس چوبی رو روی سطح بتون حرکت میدیم این ماده‌ای که باعث چسبندگی سطح بتون شده به چوب میچسبه و فقط برای پرداخت نهایی از فولاد بدون آلیاژ استفاده میکنیم. حالا این عملیات پرداخت رو باید تا کی انجام بدیم؟ اگه ما موقعی که داریم سطح بتون رو پرداخت میکنیم دیدیم که سطح بتون آب انداخته، یعنی روی سطح بتون آب جمع شده، دیگه باید صبر کنیم آبش بخار بشه و بعد ادامه عملیات پرداخت رو انجام بدیم.
ولی اگه دما به شکلیه که نمیتونیم صبر کنیم که آب روی سطح بتون تبخیر بشه، میتونیم راهکارهایی مثل گونی چتایی استفاده کنیم و با استفاده از این گونی آب روی سطح بتون رو جمع کنیم یا با دستگاه مکش استفاده کنیم. ولی به هر حال وقتی شما میبینی که روی سطح بتون آب انداخته، اگه شروع کنی پرداخت، این عمل شما باعث میشه که بعدن که بتون خوش میشه یک لایه نازک و سستی روی سطح بتون به وجود بیاد و این لایه بعدها جدا میشه. حالا در بعضی کارگاه و بعضی نیروها برای اینکه این آبی که روی سطح بتون ایجاد شده رو جذب کنن، میان سیمان خشک رو میپاشند روی سطح بتون و شروع میکنن ماله کشی. این عمل همون جوری که در بند 9764 ذکر شده کاملا غیر مجازه و شما اجازه همچین کاری رو ندارید. حالا این پرداخت نهایی رو تا کی باید انجام بدیم؟ ما هرچی پرداخت نهایی بتون رو تکرار کنیم و بیشتر انجام بدیم، مقاومت سطح بتون افزایش پیدا میکنه. یعنی موقع راه رفتن یا موقعی که با وسیله نقلیه از روی بتون حرکت میکنیم، سطح بتون به یک مقاومت خیلی خوبی رسیده. ولی از اون و هرچی سطح بتون رو بیشتر پرداخت میکنیم، باعث میشیم که سطح بتون خیلی لیز بشه. بنابراین شما با یک تعادلی بین این دوتا گزینه ایجاد کنید. ولی اگر از اون ور میخوایم مقاومت سطح بتون افزایش پیدا بکنه ولی لیز هم نخوریم، مثل جایی که توی پارکینگ یا جایی که پیاده‌روی هست که میخوایم سطح بتون به مقاومت خیلی خوبی برسه، میاییم از ابزار جاروزنی استفاده میکنیم. ابزار جاروزنی همون تیه که سطح تیه شبیه جارو است و با استفاده از شکلی که روی بتون ایجاد میکنیم باعث میشیم که دیگه این بتون لیز نباشه. البته ما الان اینجا داریم فنداسیون رو بتون ریزی میکنیم و نیازی این مراحل نداریم و فقط تا همون جایی که نوشته بود ماله کشی، یعنی اینجا، از اینجا به بعد دیگه ما بقیه مراحل رو انجام نمیدیم، چون قراره روی این بتون کف سازی بشه و دیگه نیازی به پرداخت نهایی نیست. اینجا هم مرحله تخت ماله هست که به صورت قوسی شروع میکنیم به صاف کردن سطح بتون. جنس این ماله که میبینید از پلاستیکه. صاف کردن پای ستون و دیواربارشی هم مهمترین بخش هست، به خاطر اینکه بعدا بتونیم به راحتی قالب بندی رو انجام بدیم.